زندگانی این زن است. زندگی گر زن نباشد مرد را غمخانه است. زن ببخشد مرد را شیرینی های زندگی. هر که قدرش را نداند از خرد بیگانه است. حالا با کمال احترام رشته سخن را به بانوی زیبا، مادر مهربان، شاعره شیرین کلام و وحدت سرا خاصیت ولیزاده می‌دهیم. مادر زن خودش نسخه بهار است، خودش مانند بهار است. راستی وقتی که راه می اومدم منظره‌های زیبا را تماشا می‌کردم، شکفته نگاه‌ها را، زنده شدن طبیعت و نفس‌های زیبای بهارانه را اول وقتی که جوان بودیم بهار برای ما رهش شدید. باور کنید امروز من به بهار رهش میکنم که از مزاحم شده است. ولی زن در همه حالت زیبا است به گمان من، خاصتا مادران هیچ وقت روی پیری را نمیبینند، چون که همیشه دلشان شکفته است مثل بهاران، همیشه مهر و محبتشان زیاد است نسبت فرزندانشان. باور کنید اگر در همین 30 سال رفته باشم، مادرم وقتی که باید میزند دلم میزند حالی. ولی خوش به حال او انسان‌هایی که امروز مادرشان زنده و سلامتند در براشان هستند. به این خاطر میخواهم یک شعری که به مادر خودم بخشیده بودم و همه مادرانی که امروز خیلی نیستن در بر ما نیستن اونو میبخشم. مادر همیشه زنده در یادهای من، در شعر، در ترانه و فریادهای من. هر شام از دیار غروب از کرانه ها پدرود تو همی شنود گوش من بسا. وانگه خمار قهوگی چشمهای تو در من کند ظهور. پزمانه وفور مرا میگیرد کنار. انگار بهار نسخه توست آه مادرم. حتی خیال سبز تو است سایه سرم. زیباترین چکامه به اوراق دفترم. همیار یاورم ای وای مادرم، ای وای ما زنان تاجیک خوشبخت‌ترین عنوان زنانی هستیم که بهای بلندترین و عالی‌ترین را به ما سرور دولت پرزیدنت محترممون که همه زنها دوستشان می‌داریم بهترین بها را به ما داده است که زن تاجیک نگین پرجلوی ملت است و واقعا هم همین گونه است. ما باید که علم روشنی خود را، جلوی خود را در زندگی کم نکنیم و در زندگی این جلو هیچ وقت از روی زیبای شما کم نشود. یک بزرگ بسیار فرموده است که زن رشته ریسمان هستی و کف است. زن قلب زمین و آسمان را هدف است. زن ما، زن آسمان، زن ما، زن آفتاب،
زن رأس جهان، زن هر طرف است، قبله هم آن طرف است. دوستان عزیز، برای والد خاطرتان اینجا ما مجید اولاد خواهر عزیز خواهش کرد که همون شعر بغل هم کنم بخوانه امروز، چون که در زن جوانای زیاد ایستادن و حال به عشق نمیشود. اگر اجازه ده من بغلم کنم نمیخوانم، یک شعر تازه از تنور قلبم کنده را آوردم، احتیاج نسوزه، همون هم میخوانم. عزیز دلم خوشگلم، عزیز دلم خوشگلم، بیا عشق، همین اجازه زیباست حاصلم، بیا عشق، بیا و جرعه نوشم کن، نوشم نمان سار و زلیلم، بیا عشق، یک آسمان ستاره بود چشم عاشقم انگار و انتظار نمانی دلم، بیا عشق، حریم چشمهای سبز تو از جایگهم و غیر آن کجاست محفلم، بیا عشق، ز بحر دلهوره و شور آن کنار بیا که اوج لذت شادی است ساحلم، بیا عشق، به درج خانه قلبم بریز جوهر جان، بجان صبر شود مشکل، بیا عشق. مبارک باشد بانوان